سلام دوستا، خوب هستین؟ امروز آمدیم ماهی پر. اینجا کوها مثل دیوارهای زنده تا آسمان رفته و سرکها در دلشان می پیچد، گاه بالا گاه پایین، درست مثل نفس زندگی. قدم زدم، نفس عمیق کشیدم و فهمیدم چرا مردم اینجا آرام می شوند. باد از لای سنگ ها میگذرد، مثل تمام غصه ها را از شانه هایت بر می دارد. گفتم این سفر کوتاه را با شما شریک کنم، این زیبایی را، این سکوت را، این حس آزاد بودن را. بله، اینجا ماهی پر است، جایی که طبیعت به آدم می گوید هر چقدر را سخت باشد هنوز هم ادامه دارد.